به نام خداوندی بخشنده مهربان. سلام علیکم و رحمت الله و برکاته. بیننده عزیز و گرامی، برنامه نامه ها از ناحیه ها و اصلاح نت شماره 361 را امروز تقدیم نماییم. امروز نامه های ما را تشکیل می کنند از دوشنبه، کانی بادام، نورآباد و ولگگرد. محله حیات نو دوشنبه را کاملا تخلیه و در خاک یکسان کرده ایستادند. نامه اول این نشر برنامه که از پایتخت تاجیکستان و دست ما رسید در همین مسئله نوشته شده است و مجرد رسیدن معلومات بیشتر مطلب علاوه در این مسئله نشر خواهد شد. از کانی بادام درباره گیها و پارگیری های آنها نوشتند و نامه رسیده از نورآباد باشد رشوت ستانی طبیبان ناحیه را به قلم داده است، اما همکاری ما میتوانم این بعد به ملال همکار و کارمند اصلاح خطابش کنم. از ولگگرد این نوبت ابتکار عمل آوردن خاک نصرت الله مقسوم، شیرین شاه تیمور و نثار محمد از روسیه توسط رحمانوف را که مقربان کاسل احسانش به یک معرکه گسترده تشویقات و توصیفات بدل کردند. با آوردن فکت و دلیل ها یک پلاگیات خوانده است. بهترش آن را خودتان ببینید و خلاصه خود را برآورید. نامه اول از دوشنبه. سلام علیکم و رحمت الله و برکاته. برادر محمد اقبال، در کجای دنیا کی باشی صحت و سلامت باشی، الله نگهبانت باشد. سلامت باشید برادر گرامی. یک خبر بد را بچه‌ها از دوشنبه رسانیده از من خواهش کردند که به شما بگویم. خلق حیات نو را خزانده ایستادند، مجبوری، اما در عوض خانه نمیدهندشان. اول گفتند که خانه میدهیم، حاضر باشد پول میدهیم. میگویند برای هر یک متر مربع کوادرات متر میدادگیشان $730 خلق باشد گریان و نالان. و این چنین به معلومات دیگر در هر ساتیخ $2 و بعضی جا $6. همین خیلی در ساتیخ زمین و یا پول داده هستن. $6. فکر کنید که چقدر اینها مردم یعنی با مشکلات مواجه کردند. ساکنان محله حیات نو ناحیه سینای دوشنبه در وضعیت بسیار وخیم و فاجعه‌ای گرفتار شدند. این امام علی مشینیک با لشکرش حیات نو را تاخت و تاز کرده ایستاده است. آنجا اکثرا خلق قراطیقین زندگی میکنند. یک بربری آنها را رحمانوف تیرمه کرده است، یک بربرشان گریزه. اینها در میدان شهیدان بودند. الله رحمانوف را خال و ذلیل کند. بسیار هم کینه‌گیر است و به هیچ کجای دوشنبه که خانه هایشان را خیزان چنین این مردم ظلم و صورت واقعا نگرفته است. برای بعضی خانه میدهند، پول کوارتیر میدهند، اما با این مردم چنین نیست. $730 فقط برای مصلحت خانه، اما زمین و دیگر انشاءات حساب و صحن حولی به حساب گرفته نمی شود. اگر در حالی که یک دو خانه‌ای مثلا در پرافسیوز افتوگزل $120,000-140,000 سودا شده ایستاده است، این مردم کمبغل از کجا دارد که اینقدر پول؟ باز در یک حوله 2-3 عائله زندگی میکند. دنیا عجیب تگرو شد. در حقیقت سرها پا و پاها سر شدند. این بچه کمپیر همه را جزیر کرد. همه را این از اول مردم حیات نو را بد میدید. گنرال عبدالرحیم قهاروف را هم یک لغت در کونش میزند، خونش را چپاگردان میکند. و در کوچه توردیف زندگی میکرد. در کوچه پروینه باشد آن سالها زیایف، میرزا جگه، حسن بانکیر، در نزدیک یکم تیورما، تئاتر آینه، خوشقاربای خانه های محتشم داشتند. حسن بانکیر برای پسر کلانیش تاجدین همان تئاتر آینه را به خاک هموار کرده، در جایش یک قصر ساخت. خلاص در آنجا یگان کمبغل نماند. همه را دفن کردند. 4 اتاج عاقل آخیلوف سروزیر سابق تاجیکستان حالا ایستاده است. همه این محله را حاضر زین الله صاحب و رئیس فرودگاه بین المللی دوشنبه، برادر وجیانی شمس الله و زایر صاحب وفا، دو داماد امام رحمانوف خریده ایستاده است. پال همه را گرفته ایستاده است. آنجا بینای مینبران بود، آن را هم دفن کردند و برای بچه آزاده رحمان رهبر دستگاه اجرایی پرزیدنت و دختر محمد رحمانوف خانه کردند. واقعا خیلی عجیب است. نه تو دوشنبه رو میگفته باشید تماما یعنی خانه اینها هست. این خانه قصر را پیشتر کرده بودند، باز کلانترش کردند. چند سال پیشتر این بدبختی آزاده خیلی از جای اینوالیدها را گرفته بود. اینوالیدها را به خانه و به مکان کرده، همه را دفن کردند. در آنجا قصر راست کرد که ورتلیات میتواند به ملال در روی بومش بشیند. این قومی که نگدا آمدن شهر ما را گرفتند، برای خودشان قصر و کوشک ساختند. اکنون ما را از خانه هایمان میبرارند. این حسن بانکیر در کجا در شهر خانه داشت؟ خانه عبدالغفار را گرفته بود. واقعا خانه عبدالرؤوف را، بله ایسر. این حسن بانکیر یا حسن اشکمبه در کجای شهر خانه داشت؟ خانه عبدالرؤوف را گرفته بود. در پشت یکم تیورما در کوچه پروینه یک باور کنید
انسانی خیلی پست. برادر بچه ها میگویند که سخت منتظر بازگشت مخالفینن. این را هم بگویم که با وجود آن که برای با خودت گپ زدن استاتیای 307 میزنند، اما مردم زیاد تماشایت میکنند. سلامت باشید. ان شاء الله ما هر چی میتونیم در خدمت شما هستیم. تنها و تنها معلومات ها را بیشتر نویسید تا اینکه توانیم روی آنها ما بیشتر کار کنیم. نامه دیگری ما از کانی بادام. سلام علیکم برادر محمد اقبال، خوب و خوش هستید؟ من باز نامه نوشتم، التماس نشر کنید. در اول با شما تشکر که نامه مرا در برنامه 357 نشر کردید. در کانی بادام مسئله ریش را بسیار سخت خبیدگی هستند. میلیسه های کانی بادام در کوچه یگان بچه را میبینند که ریش دارد، در حال رفته تفتیش میکنند. اول تلفنش را، بعد خودش را، بعد آگاه میکنند، میگویند ریشت را بگیر، اگر نگیرد از او پول میگیرند. در مسئله حجاب نیز کاردار هستند، تفتیش میکنند. در کالج ها میبینیم دختر سطر دارد، وقتی داخل شدنی می شود با درون کالج روی مالش را کشیده دیگر نمود کرده می بندد. باور کنید آخر این دهشت است. برای چی در شهر اصفهان با سطر و حجاب کار نمیگیرند، فقط در کانی بادام کار میگیرند؟ چون که ما به صاحبیم، یگان نفر گبزن نداریم ما در کانی بادام. از دین باور کنید مردم کانی بادام خیلی دور شده ایم. اسفرگی ها در مسئله دین در پیش هستند، برای همین ننگ و ناموس و غیرت دینیشان بلند است. مسئله دیگر یک میلیسه هست نامش دلیر از عربا، او را پستا کرده از کار پیش کرده بودند، اما حاضر باز او کار کرده ایستاده است. برای چی نمیدونم. در بسیار جایهای کانی بادام همراه گای ها می ایستد، باز لباس میلیسگی دارد، ماشینش اوپل استراجی، سربریستی تنیروفکا، آینه‌اش سیاه، رقم خرید دولتیش 0010. بگذار این نفر را تفتیش کنند. این آدم با کروپسیا از کار رفته بود، چطور باز کار کرده ایستاده است؟ باز پول داده آماده برگشته به کار دزدی دارد. دیگر مسئله راههای محله را اسفالت کرده ایستادن. با پول کی؟ با پول خود مردم. چرا با بودجه دولت نه؟ با پول مردم، با پولی که بیچاره ها در روسیه کار کرده میفرستانند. در بازار یک میلیسه از نام و نسبش رو فهمیده می نویسم به شما. یک میلیسه عادی کار میکند، ولی از کجا ماشین تویوتا پرادو 60 یا 70 هزار دلار دارد؟ رقم های دولتیش 4300، آینه‌اش سیاه شیشه. او را برای چی کروپسیا تفتیش نمیکند؟ این البته از پول مردم، از همان پاره‌های میگرفتهش خریدگی است. این حرامخور یک بی سواد است، از خودش کلان را در بازار تو گفته گپ زده پیش میکند. سودا کردن نمیماند مردم را، مگر این کار با کارمند دولتی میزیبد یا درست است؟ مسئله دیگر این مسئله انداز ماشین. ما هر سال که خصمات را کرده انداز میسپاریم برای ماشین، برای راه، اما راههای بازار کانی بادام را آماده بینید از پیش مراد و مقصد تا سیوم دروازه تا چایخانه چشمه که چی تا راهها بیزیب است. برای چی تعمیر نمیکنند؟ برای راه گفته هر سال انداز میگیرند از رانندگان. این مسئله ها را بگذار رئیس شهر و رئیس ولایت تفتیش کنند. گای های حرامخور پرخوری را بس کنید که در آخرت و این کارهایتان جواب میدهید. این گای های حرامخور بیچاره های تاکسیران ها را کار کردن نمیمانند. نمرهای ماشین های این گای ها 2888 0010 اوپل استراجی، تویوتا اوین سوس 5600. بعد باز اوپل استراجی 9000. اینها نه برای به خطر مردم میستند در اینجا، برای پول حرام کار کردن اینجا میستند، برای پورگیری میستند. در آخر گفتنی بگذار کارمندانی همه ساختارها از کانی بادام شود، نه اینکه کانی بادامی در اسفره کار کند، اسفرگی در کانی بادام یا کلابی در کانی بادام و کانی بادامی در کلاب. بگذار آدم هر یک شهر در شهر خودش کار کند. پناهتان به خدا برادر محمد اقبال. تشکر زیاد که نامه های مرا نشر میکنید. خداوند به شما قوت دهد که درد دل مردم بیچاره را میشنوید و مینویسید. سلامت باشید برادرای کانی بادامی، نویسید، در خدمت هستیم ان شاء الله تا آنجایی که امکان آن را داریم. نامه دیگری ما از نورآباد. سلام علیکم برادر محمد اقبال، از نورآباد. در ادامه نامه گذشته که درباره دکترها و پورگیری آنها نوشته بودم، این را علاوه کردنیم که دکتر دندان ارچبک و زرینه مدت 10 سال می شود که در ناحیه نورآباد کار میکند و در این مدت نه کم از 10 نفر را معیوب یا کسلی کرده است. دندان کنده نمیتواند، اما کسی پرورکش نمیکند. برای آن که اپش در حکومت رایون نو نزد سال 1000 فتح‌الدین رئیس رایون کار میکند. زرینه یک بی سواد است، اما تقا دارد، هیچ کس یگان چی شکایت نمیکند. و جای دندان پوسیده دندان صحت میکند. با نزدیکی دندان زنی یک استوی ماشین رو کن جلالدین میگویند. من همراه جلالدین گپ زدم، گفت ارچبک و زرینه دندان زنم رو کند، اما با جای دندان جاغ زنش رو کنده است. استاد زنش رو یک ماه در شهر دوشنبه تبابت کرده است. بیچاره کمبغل رو هیچ کس به دادش نرسیده است. گفتم شکایت نکردی؟ گفت بفایده است. شکایت کنی هم هیچ کس اهمیت نمیدهد و اگر نکنی هم خودت برای تبابت کنی، این آسان تر میغلطه. نه آسان نمیغلطه، باید شکایت کنید. برادر عزیز، از وقت سالزاده فتح‌الدین رئیس ناحیه نورآباد شد، پورگیری اوجی اعلا گرفت.
برای آنکه یا اهمیت نمیدهد یا گپش نمیگذرد در کارگرهای دولتی یا اینکه خودش خوش است. نورآباد وقتای پیش این خیلی نبود. وقتی در دکترخانه رایون نو کسل شده خواب میکنی باید در بشکه 20 لیتری برای خودت آب بری، برای آنکه بیمارخانه آب ندارد. بیمارخانه بوی بیزه میکند. من خودم اپندیسیت شده 5 روز خواب کردم، آب نیست. فراشا میگویند بیماری را که خشونتون خبرگیری آمد زنگ بزنید در 5 لیتر آبتون بیارند. 5 روز خواب کردم، عذاب بی آبی حاجتخانه را گفته نمیشود. در بالنسا آب نیست. 500 سومونی میتی با جواب میدهند. حال زار بیمارها را باور کنید میبینی رحمت میآید. یگان کس به دادت نمیرسد. ماه اپریل بود دیگر درباره این بیمارخانه رایون نو چی بگویم؟ اینجا یک بی‌صاحبی است. کار فقط پورگیری، آنالیز میسپوری، پول را در فراز میدهی. برای طلبه‌های مکتب آنالیز میبری. 150 سومونی بود و 100 سومونیش دست. مردم کمبغل فقط در حق رئیس فراز دعای بد میکنند. حق شمس‌الله صاحب گفت این چی حال است آخر؟ یک زنها 3 کودکش برای مکتب در لابراتوری آنالیز میسپارند 600 سومونی. 3 فرزند خداوند خورد کند آخر. این رئیس فراز شمس‌الله صاحب گفت مردم کمبغل ندارند پلاک جو بتن تو خی ایراه دور میآیند راهکیرا میدهند 20 سومونی زهری تنت شود این پولهایی که میگیری. واقعا اینها را اصلا فهمیده نمی شود. برای چی؟ به خاطر که واقعا اینها ظالمند و ظالمان اصلا تا اینها اگر سرنگون نشوند اینها انسان نخواهند شد. امیدواریم که زنی شمس‌الله صاحب خانم رخشانه در بریتانیا 6 استراحت داره. مردم آن همیخه یعنی با شرکتی که شده شوهرش فراز با مشکلات مواجه کردن. از خدا بترسید. این پولها حتما از یگان جاتون میزنه میبراید. خوب، نامه دیگری ما از ولگگراد. سلام علیکم استاد محمد اقبال صدرالدین. باز هم از ولگگراد برایتون می نویسم. این بار از نشریه های چاپ دوشنبه یگان مطلبی با در بخور نیافتم و وقتی در صفحات مجازی سیر میکردم در فیسبوک در صفحه کاربری نفر با نام آریان یک نوشته جالب و با مزه را پیدا کردم. این نوشته درباره یک اقدام و تشبث جناب عالی در ناخنک و پیشوای ملت در پشتش علامت سوال است که آن هم باشد از مسکو با دوشنبه آوردن خاک شخصیت های تاریخی نصرت الله معصوم، شیرین شاه شاتیمور و نیثار محمد. خوب بله که چشمم افتاد و آن را خواندم. این نوشته یک کمی طولانی می شود ولی با وجود این در اول پست آریان را عیناً می آورم تا اینکه این فکت هم خیلی جالب بود و خیلی خوشم آمد از آنچه خواندم. آریانف پلاگیات امروز قریب در همه ساحه ریشه دوانده است. به جای ایجاد فکر نو و کار مستقل بعضی‌ها تنها به نسخه برداری، خودنمایی و تبلیغ شخصی مشغولند، در حالی که هزاران عائله در کشور با مشکلات اقتصادی، مهاجرت، بیکاری و گرانی زندگی روبرویند. گروه فقط صحنه آرایی، رقص و بازی و شیرین نشان دادن وضعیت را ادامه می‌دهند، اما دیگر پنهان کردن حقیقت با نمایش و تبلیغ مردم را فریب دادن نمی‌توانید. با چنین عمل‌ها مردم را گمراه نسازید. خاک مزار قهرمان ملت شیرین شاه شاتیمور 2 مرتبه به پامیر برده شده است. بار اول سال 2012 یکی از هواداران و پیروان او خاک را از آرامگاه گرفته و پامیر برد. بار دوم سال 2017 سه ضعیفی این عمل احترام‌آمیز را انجام داده، آن را در آرامگاه اجدادی شیرین شاه با احترام جای داد. این حقیقت است که بسیاری ها از آن آگاهند. شیرین شاه شاتیمور رمزی مبارزه بر ضد بی‌عدالتی و تنگی زمان خود بود. سه ضعیفی که نبیره اوست و نام اصلیش نیز شیرین شاه باشد، مثل بابای خود مقابل ظلم و بی‌عدالتی زمان صدا بلند کرده است. در پامیر یک نسل با اشعار ضعیفی به کمال رسیده است. از خرد تا بزرگ پاک وجدانی، راستقولی و درد مردم او را می‌دانند. در بسیار شهرها او هر شخص گناهکار و منصب پرست سیمای خود را میدید. واقعه‌های سال 2021 در پامیر به همگان معلومند. عملیات و فشارهای حکومت رحمان باعث مرگ زیاد از 40 نفر و زندانی شدن تقریبا 300 نفر گردید. صدها عائله از ترس بیدادی و تعقیب زن و فرزندان خود را گرفته مجبور شدند وطن را ترک کنند و مهاجر شوند. سه ضعیفی نیز یکی از همین جبردیدگان است. شیرین شاه امروز مثل شیرین شاه دیروز از بی‌عدالتی زمان دور از وطن غریب و سرگردان زندگی می‌کند. روح شیرین شاه شاتیمور. نصرت الله معصوم و نیثار محمد هرگز از آنهای راضی نخواهند شد که ملت را به روشن و جمع شدگان تبدیل دادند. امروز آموزگار، طبیب، هنرمند و ورزشگر باید نیروی پیشبرنده جامعه باشد، اما آنها را به یک فابریکه تبلیغاتی تبدیل دادند که وظیفه اساسیش ستایش و خاموشی میباشد. و به یاد میآیند گفته‌های پر درد استاد لایق شیرعلی دی بودی به ازارک در کوچه و بازارک، با ذهن کند و عقل کند این تند جوشی از کجا؟ دیروز تپک میزدی در پوده جفتک میزدی، ای سستک و مستک بگو این سخت کوشی از کجا؟ دیروز خموشک بودی، عاجز چو خرگوشک بودی، امروز بانگت تا فلک، ویهی سروشی از کجا؟ واقعا
خدا رحمت کنه استاد لایق خیلی اینها را خوب ستوده است. واقعا هم این نوشته بسیار هم محکم و با دلیل است. یعنی اکنون نویسنده ما یا همکار ما از ولگگرد آنچه که نوشته است این را شرح میکند. واقعا هم این نوشته بسیار هم محکم و با دلیل است که نشان می‌دهد از رحمانوف پیشتر خاک این بزرگان از جمله شیرینشاه شاه تیمور به وطن آورده شده بود، ولی رحمانوف و جانبدارانش آن را یک نمود تشویق و توصیف و رکلام کرده ایستادند که گویا رحمانوف یک کار غیر عادی کرده باشد. مثلا به مثل یک چاپلوسی تبلیغ پیشه با نام فرهاد رحیمی رئیس کمیته عاید به تحصیلات ابتدایی و میانه کسبی نزد حکومت جمهوری تاجیکستان اکادمیک امید که نوشته طولانی وی را در این باره در سایت جمهوریت واخوردم و زیر سرلوحه من چی گویم وصف این عالی جناب از 22 می چاپ شده است. چند پاره اقتباس می‌آورم. در مرکز این رویداد پرمعنا سیمای جناب عالی پیشوای معظم ملت محترم امام الرحمن با تمام بزرگی معنوی جلوه‌گر می‌شود. زیرا چنین تشبث تنها از ذهن سیاستمدار نمی‌آید، چنین تشبث از قلب راهبر برمیخیزد که تاریخ را همچون جزء زندگی هستی ملت احساس می‌کند. از قلب کسی برمیخیزد که می‌داند دولت‌داری تنها ساختن راه و بنا نیست، بلکه ساختن خاطره، احیای نام، گرامداشت ارزش و پیوستن دیروز به امروز است. من چی گویم وصف این عالی جناب که با چنین اقدام‌های نجیب خاک را به رمز تبدیل می‌دهد، خاطره را به نیرو این ملی مبادل می‌سازد و به نسل‌های امروز می‌آموزد که ملت به پاس گذشته بزرگ نمی‌شود. من چی گویم وصف این پیشوای معظم که در کار دولت‌داری تنها امروز نمی‌نگرد، بلکه با چشم تاریخ به دیروز و با نگاه آرمان به فردا می‌نگرد. من چی گویم وصف این راهبر تاریخ ساز که در زمان صاحب استقلالی نه تنها استقلال سیاسی را تحکیم بخشید، بلکه استقلال خاطره ملی را نیز زنده کرد. چنین تشبث‌های بی‌نظیرند، زیرا در آنها سیاست وارکنید. من دیگه طاقت خواندن این همه دروغ ندارم. خب دیگر یک چاپلوس خیلی چاپلوسی کرده است. چی میتوان گفت در وصف یک لعنت کرده الله هم قدر یعنی که توصیفش کرده است. من چی گویم وصف این عالی جناب که با چنین تشبث‌ها خاموشی خبرها را به صدای افتخار ملی مبدل میسازد. من چی الله لعنت کنه این رحمانوف. این برادر ما هم خیلی زیاد یعنی که همین چیزای همون رو آورده است. من که طاقت خواندن این قدر تعریف رحمانوف ندارم. خب واقعا دهشت است. اکنون در اینجا نوشته است که وطن روز او را با آغوش میگیرد. خوب دیگر تا همین جره همون اقتباس ها از همون جمهوریت از همون نوشته ها. بعد در ادامه این برادر نوشته است برادر محمد اقبال این دو نوشته تاجیکستان امروز را نشان میدهد. مردم کل مردم با رحمانوف و کارهای میکرده وی به نظر شبهه مینگرند، چون که وی همه کارش خالص و صرف برای ملت و مردم نیست. اگر این طور بود زنده ها را خار و تحقیر نمیکرد و جای آن که آنها را پشت زندان بکشاند و یا وادار به عزلت کند آنها را احترام میکرد. همچنان آریانوف نوشته است که اینجا فقط خود نمایشدهی است و بس. اما این نوشته فرهاد رحیمی کن لیز را بینید که از رحمانوف چی میتراشد. کم مانده است بگوید فلانت را خورم جناب عالی. شرمنده پلید کثیف مور مرد نوشته. منظور اینها دو نوشته را آوردنم در آنجا استاد محمد اقبال این است که مردم با رحمانوف دیگر خیل نگاه میکنند و این چاپلوسان لگن بردار خوشامدگو دیگر خیل و همین طرز مناسبت معامله برخورد و بهادیهی بر رحمانوف و عملهای وی جامعه تاجیک را دو طرفه کرده است که یقینا طرف چاپلوسان و مایمالان کم است و آنهایی که واقعیت ها را میدانند به نوشته های مثل نوشته های آریانوف معتقدند. بله برادر گرامی، واقعا این برادر دو نوشته را یکی از آریانوف آورده است و یکی از این چاپلوسی واقعا هم فرهاد رحیمی را آورده است که یعنی که دیگر نمیداند که واقعا چیش بگه. همین قمونده است که رنگ همو چینام داشته و شاعری و ارتیست گفته بود که فلان تبخرم یعنی یک واقعا هم دهشت است. به خدا قسم اینا رو نمیدونیم که دیگر یعنی که چیشون بگیم. در بدبخترین وضعیت میرن مردم یعنی که قرار میتیند. واقعا این ملت یعنی که فکر کردن که تنها همین ها هستند. مردم از زندان کشته است، سه تا خاک آورده است، گویا که خیلی کاری بزرگ کرده است. رنگی افضل ششودی اور دیگریش وری با میخزه فلانش میخره این رحیمیش میخزه رنگ همو باور که ننگ به شما توف به شما با این مردیتون با سوادتون بعد نمیدونم همه این چیزایی که مینویسید شرم نمیکنه. بله بیننده گرامی، این بود برنامه 361 ما. الله ما و شما را به مراد و مقصود نهاییمان رساند و این روزی که این رو من ثبت کردم روزی عرفه است و در این ساعت دعا میکنیم که الله این ملت را به بزرگترین روزهای نیک و خوبی خودش برساند و این ظالم رحمانوف را از قدرت دور نماید و خداوند ما را به همه آن آرزوهای نیکی که داریم رساند و خداوند هر خائن این ملت و دولت را به
کارنامه سیاه خودش برساند. هر کسی به این دولت و ملت خیانت میکند خداوند او را خار این دنیا و آخرت نماید. بله بیننده گرامی، با شما بود محمد اقبال صدرالدین. سلام علیکم و رحمت الله و برکاته.